میخوام با یه ماشین نوستالژی بگردونمتون. راجع به پونتیاک صحبت کردن خیلی تخصصی. شترگاه پلنگ چیه؟ دماغ شتره، تو دوزی گاوه، سپر عقب پلنگه. جلوی ماشین خیلی فابریک کار شده و خیلی هم گرون قیمته. یه فیلمی بود به نام چشم‌هایم برای تو. این ماشین اولین ماشینی بود که ما اونجا ساختیمش. پونتیاک فایرورد 1977، قرمز، صندلی قرمز، داشبورد قرمز، دنده اتومات، کنسول قرمز، کمربند قرمز، سقف قرمز، موکت قرمز. نو It's ironic that the 1976 Trans Am میخوام با یه ماشین نوستالژی بگردونمتون. یه ماشینی که آرزوی جوانانه، هم این دوره هم دوره قبل بوده. از دهه 40 متولد دهه 30 باشی، 40 باشی، 50 باشی، تا دهه 80 باشی، این ماشین رو نمیشه دوست نداشت. بریم یه دور باش بزنیم ببینیم که در چه وضعیتیه. بفهمید شما هم یه بالا. دیدید چی شد؟ عینکم هم یادم رفت بیارم. آفتابم حالا دیگه در تیزترین حالت ممکن داره میتابه. ببین، راجع به پونتیاک صحبت کردن خیلی تخصصیه. من دیدم بچهای تولید محتوامو یه سری کاغذ طبق روال کارمون یه اطلاعات اولیه‌ای رو نوشته بودن و آوردن گفتن اینو. گفتم نه بابا، پونتیاک که به همین سادگی ها نیست. نوشته بود حجم موتور این، اونش این، اینش این. آقا دمت گرم. یارو از این مکانیک پیرمردا بود، داشت روی ماشین کار میکرد، ماشین رو دید گفت ای والله. گفتم دمت گرم. پونتیاک انقدر صاحب نظر داره، انقدر راجبش توضیحات میشه داد و انقدر سخت راجب این ماشین توضیحات دادن. من بسنده میکنم به کلیگویی. چرا؟ چون تو این اتاق خب ما پونتیاک فرمولا داریم، پونتیاک ترانزام داریم، پونتیاک فایرورد داریم و با موتورهای مختلف، با فیس های مختلف. یعنی اتاق تا 75 به بالا، 75 76 تا 79ش، حالا نمیدونم، فکر کنم 80 هم داره که سقفش تیتاپ میشه. من حالا دیده بودم. این شیشه عقبش در انتهای قوس داره. حالا بچه‌ها ویدیوش رو براتون روی تصویر من نشون میدن که یه قوسی داره، یه لچکی شکل میشه میادش بغل. از 75 به قبل 74 حالا هم در اتاق کامارو هم در اتاق پونتیاک که لحاظ ظاهر فرمت اتاق تقریبا توی یه شکل هستند، مثلا شولت نووا و بیوک، مثلا ورژن ایرانیش پژو 405 و پرشیا. اتاقا تقریبا در یه ورژنه. کامارو و پونتیاک هم به همین منوال. اتاقا تقریبا به یه شکله، ولی در بخش حالا موتور و سپرها و چراغا تغییراتی ایجاد شده. شیشه عقب 7432 تخت میشه. حالا اگر خواستید که ببینید این ماشین کامارو یا پونتیاک مال قبل از 75 یا بعد از 75، ساده ترین ورژنی که شما بخواید متوجه بشید اینه که شیشه عقبش متفاوته، این دوتا خودرو با هم دیگه. خب اغلب که حالا خیلی سختگیرانه است بخوام راجعش صحبت کنم، خیلی کامارو و حالا کامارو زیاد ارزش ریالی نداره که کسی بخواد براش این کارو بکنه، ولی هست تک و توک. تو پونتیاک خیلی تعداد زیادی ازش هست که اومدن این ماشینا رو سنداش جابجاه. مثلا فیس ماشین پونتیاک ترانزامه، سندش پونتیاک فایرورده. حالا چی شده که این اتفاق افتاده؟ این ماشین از لحاظ ریالی اونقدری ماشین ارزشمندی نبوده که بگیم 20 میلیارد 30 میلیارد قیمتش بوده رفتن قاچاق وارد کردن. نه، اونایی که سنداش مغایره چه اتفاقی براش افتاده؟ مثلا یه آقایی یه پونتیاک ترانزام ارزشمند، خوشگل، خوشمزه، تمیز، رنگ فابریک، تو دوزی فابریک، ترتمیز داشته. حالا تو اون سالی که فراخوان دادن بیاین پلاکاتون رو عوض بکنید،
این آقا مثلا ایران نبوده، ماشین با پلاک قدیم مونده و این فراخوانه تموم شده و بدون پلاک هم هیچ ارزشی نداشته. اومده مثلا رفته یه دونه پونتیاک فایربردی که یارو سر فرصت رفته ماشین رو تعویض پلاک کرده و پلاک ایران داره و همرنگ همین ماشینه رو و حالا اتاق فنی زیاد جالبی نداشته، به قیمت ارزون اومده خریده، اونو ریخته روی ترنزمه. واسه همینه که گاهن ما میبینیم توی بنز هم این مورد رو داریم، مثلا بنز SL سقف دهه 70 که کروکیه سند SLC روشه. حالا نمیشه گفت اینا اغلب قاچاق وارد شده و سندسازی شده، خیلی هاشم بدین شکل بوده، ماشین داخل ایران بوده، ولی خب در زمان که مشخص کردن نرفته تعویض پلاک بکنه، یکی خریده ریخته روی اون یکی. این موضوعاتی که من دارم میگم در خصوص این ماشینی که داریم میرونیمش اصلا نیست، من کلیگویی دارم میکنم در این خصوص. و مشکلی که دیگه ای که توی این پونتیاکا وجود داره اینه که باهاش سلیقه‌ای رفتار شده یا شاید اصلا اساسش رو نتونستن پیدا کنن. طرف پونتیاک فایربرد داشته، اومده کاپوت و گلگیر ترنزم روش گذاشته، اومده فایبر جلوش ترنزم کرده، عقب ماشین 74، جلوی ماشین 77 چون 4 چراغ دوست داشته. 77 پونتیاک که چراغای جلوش میشه 4 تا چراغ، همون اتاق معروفی که تو خیلی فیلم‌ها هممون عاشقش بودیم از قدیم. یه عقاب خیلی خوشگلی هم روی کاپوتشه که رنگ مشکی و طلاییش، رنگ مشکی با ترکیب عقاب طلایی، جز یکی از ارزنده ترین رنگا و دوست داشتنی ترین رنگا. تیتاب هم که در سقف داشته باشه که دیگه نور علا نور میشه. اومده مثلا 1974 رو که کاپوت ماشین 2 تا خط روی ماشینه، خب 77 و 78ش که چراغا میشه 4 چراغ، کاپوت ماشین تخته، میاد رو سپر ماشین تخت میشه. دوست داشته که جلوی ماشین رو 4 چراغ کنه، اومده دماغه ماشین رو عوض کرده، زیادن ها، نه که حالا من نمونه خاصی رو مثال بزنم، زیاده. اومده رفته فایبر دماغه ماشین رو پیدا کرده 4 چراغ رو موتور، رو کاپوت 75 و 74 که چراغ گرده گذاشته، اون خطر هم زرت روی فایبر داده، پس خراقا فایبر ساز براش در آوردن. خب نمیدونسته که یه روزگاری خود دماغه 75 و 74 که چراغ گرده و دماغه 76 ارزشمندتر از 77 خوشگلا میشه. اینو نمیدونستن و بدون علم این ماشینا رو برداشتن شترگاف پلنگش کردن. شترگاف پلنگ چیه؟ دماغ شتر، تو دوزی گاو، سپر عقب پلنگ. البته ادامه دارم میشه، مثلا موتور یهو میشه فلان، اون یکی میشه بسار. حالا یه حال. در خصوص انجین پونتیاک من دیدم اون مقاله‌ای که شما سرچ کردی آوردی کلیگویی به یه موتورش اشاره کردی. این ماشین خیلی تغییرات توش هست. حالا اون موقع با سفارش‌های مختلفی ساخته شده، مثلا اتومات داره، دنده‌ای هم داره. این ماشین دنده‌ایه، خیلی عجیبه برای من که ماشین 4 دنده هم هست، با عقب 5 دنده است. این موضوع برای من خیلی عجیبه. اتوماتیک داره، دنده‌ای داره، شیشه دستی داره، شیشه برقی داره، موتور 6 سیلندر حتی داره. این ماشین 6 سیلندر دنده داره، 6 سیلندر اتومات داره، موتور 350 داره، 350 دنده داره، 350 اتومات داره، 454 داره، موتور 450 داره. حالا میان دیفرانسیل از این دیفرانسیل‌های عجیب غریب با توجه به گیربکس و موتور میکنن توی این ماشین، اونو که دیگه نمیشه جمعش کرد. اون موتوراییه که دیدید توی فیلم ها گاهن، حالا چه تو ایران چه اونور وایرال شده، ماشین و پاشو دیفرانسیل کلاژدار کردن توی ماشین، موقعی که میروننش پشت ماشین داره میچرخه و دود بلند میشه و اگزوز صدادار. اون دیگه مال موتورهای 454 و دیفرانسیل‌های کلاژدار و حالا اون کاربرات‌های عجیب غریبیه که روی این ماشینا میان کار میکنن صاحبین نظر و متخصصین که من در اون حوزه اصلا تخصصی ندارم، زیادم به جزئیاتش نمیپردازم و خیلی کلی صحبت میکنم چون ممکنه مورد انتقاد دوستانی قرار بگیریم که در حوزه ترنزم و پونتیاک بسیار صاحب نظرن. مثلا آقای بابک خان رو ما داریم در پونتیاک، معروف به بابک ترنزم. مثلا از قدیم، حالا من میگم قدیم چرا، دهه 70 خودمون 1370 و فلان 81 تو امیر خرمی رو داریم در حوزه پونتیاک‌های خیلی خوشگلی رو جمع جور کرد. اون زمان که 06 ارتش یه فضایی رو داشت، انتهای اگر اشتباه نکنم گلستان دهم پاسداران، ما بچه بودیم 74 5 6 میرفتیم اونجا وای میستادیم میدیدیم این آقای امیر خرمی این ماشینا رو روشن میکرد،
پونتیاکا رو بازسازی میکرد، گاز میداد زمین میلرزید. ما هم اینجوری میمدیم خونه سراغ بابا مامانامون، آقا پونتیاک میخوام. اون موقع همه جوونا دنبال این بودن بابا ماماناشون براشون پراید بخرن، تازه اومده بود پراید برو داشت، ما دنبال پونتیاک بودیم. اون سالا همه دنبال این بودن این ماشینا رو از سر خودشون وا کنن بفروشن، ما دنبال خریدنش بودیم. حالا یه خاطره‌ای هم در این موضوع دارم بگم خدمتتون. سال 72-78 بود، 1377. من 17-18 سالم بود، من متولد 60م. 17-18 سالم بود. گیر دادم خونه من ماشین میخوام. حالا نوع ماشینم مشخص نبود، مثلا به یه رنو 2 در فرانسوی 55 هم راضی بودم. قیمتش اون موقع مثلا میشد 300-400 هزار تومان. گیر تو خونه داد و بیداد. تو 17-18 سالگی ماشین میخوام و داد و بیداد و یاغی بازی و سرکش بازی. بابا من میخواست من پشت ماشینمون نشینم، این میرفتم با ماشین این بیرون بی اجازه میشستم پشت ماشینش رو میگشتم. و بابای منم عاشق کامارو بود، هم چند تا اتاق کامارو رو داشت. طبقه پایین ما یه آقایی بود که حالا بازیگر سینما هم بودن ایشون. حالا شغلشون بازیگری نبود ولی گهگداری به خاطر تیپ خیلی باحال سیبیلای اینجوری باحال کت شلوار از این تیپای طاغوتی داشت، میبردن برای فیلم. داماد آقای خدا بیامرز نعمت الله گرجی هم بودن ایشون، آقای حجازی. اگه میبینه این ویدیو رو من بهشون سلام میکنم، آقای صدرالدین حجازی اگر اشتباه نکنم. اینا طبقه پایین ما بودن تو منطقه میرداماد. اومد در خونه ما رو زد، خیلی آدم باحال گوشت شیرین باحالی هم بود. اومد در خونه ما زد، گفت چته تو؟ چی میگی؟ گفت چرا داد و بیداد میکنی؟ گفتم هم ماشین میخوام. خلاصه مامان منو کشید کنار و گفت ببین باباشو راضی کن، من یه ماشین دارم افتاده توی یه گاراژی، من این فیلمو اجاره داده بودم یا داده بودم، حالا نمیدونم یادم نیست، داده بودم برای یه فیلمی. توی این فیلم اومدن توی یه صحنه از با این ماشین از توی یه دکه گل فروشی از این فایبرگلاس ها رد شده، سپر ماشین شکسته، جلوش هم یه صدمه یه کوچیکی دیده. حالا ما منتظریم این بگه ماشین چیه، برید تو فلان گاراژ 10 سال افتاده برید ببینید ماشین چیه. یه فیلمی بود به نام چشم‌هایم برای تو. این ماشین اولین ماشینی بود که من حالا مادرم برای من خرید و ما اونجا ساختیمش تو همون گاراژ کامپلت رنگش رو دادیم 30,000 تومان زدن. حالا هی ما منتظریم ببینیم این آقای حجازی میگه این ماشین چیه. ما رو برداشت برد تو اون گاراژی که ماشین خوابیده بود، پونتیاک فایرورد 1977 قرمز، صندلی قرمز، داشبورد قرمز، دنده اتومات، کنسول قرمز، کمربند قرمز، سقف قرمز، موکت قرمز، نو. پونتیاک آلبالویی به شماره 98798 تهران 22 متعلق به شماست؟ بله. علی جان مادر یه کمی یواشتر برو باید حرف دارم. چند؟ 1,400,000 تومان. خب پول زیادی بود، خرج هم داشت، مثلا 200,000 تومان هم خرجش. چه کنیم چه نکنیم؟ آقا اجازی اومد گفت آقا چقدر داری؟ به پدر من گفت من میخوام واسه این بچه 400. گفت 400,000 تومان رو بده، این 1,000,000ش هم خورد 30,000 تومان 40,000 تومان هر جوری دوست داشتی بده. آقا ما صاحب اولی ماشینمون صاحب یه پونتیاک فرمولای 77 4 قرمز خوشگل شدیم. فکر کن تو 17-18 سالگی من با این ماشین تو تهران چه جلونی دادم اون سال. 8 سیلندر اتوماتیک عشق کردم باهاش. خیلی خاطره خیلی خوب برای یه جوان 17 ساله. امیدوارم جوانای دوره الانم که 17-18 سالشونه بتونن اون ماشینی که عشقشو دارن و بخرن و حالشو ببرن، هرچند که خیلی سخت شده و اختلاف طبقاتی اونقدر بالاست که یه عده جوون سوار یه ماشینای عجیب غریبن و 99% جامعه باید سالها بدون تا بتونن یه دونه پراید بخرن. حالا در مبحث تو همین خودروهایی که تو این تیپ و استایلن، کامارو و پونتیاک، و حالا بریم از جی ام خارج بشیم بخوایم وارد مبحث فورد بشیم، فورد مستنگ که جوانای قدیم زمان شاه این ماشینا رو می‌خریدن، جوانایی که حالا دستشون به دهنشون میرسید کامارو می‌خریدن.
یعنی پول پونتیاکو نداشتن کامارو میخریدن. جوانایی که حالا از گرید مرفه یه گرید بالاتر بودن که پونتیاک سوار میشدن. اتفاقا یه پونتیاک درجه 1 76 اگر اشتباه نکنم، زرد نارنجی خیلی خوشگلم پیش یکی از دوستان ماست. من چند وقت پیش ویدیوشو دیدم تو گاراژ ایشونه که مال مثلا داریوش اقبالی بوده. حالا آرتیستا و هنرپیشه‌ها و خواننده‌ها و اینا، مثل اینکه عارف مثلا کامارو داشته، داریوش اقبالی پونتیاک داشته. اونایی که دیگه خیلی پولدار بودن، جزو قشر آسیب پذیر جامعه بودن تو اون سال، یعنی دیگه خیلی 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 پولدار بودن، دیگه مستنگ می‌خریدن، دنبال خرید مستنگ بودن که اون مستنگ برای خودش دیگه اتاقای مختلف و ببین عکس العملای مردم رو نگاه کن، میخورن ماشینه رو. انقدر این ماشین نوستالژیه و دوست داشتنیه و تو خیلی فیلم ها از پونتیاک استفاده شده. برای همه این اتاق جذابه، برای همه. حالا خانوما زیاد به ماشینای کلاسیک علاقه نشون نمیدن. چرا؟ مثلا خانوما من میبینم ریاکشناشو رو فورد لینکلن خوبه، روی نمیدونم کوروت خوبه، خوش سلیقه، ماشینای خوبه انتخاب میکنن. ولی این ماشینای پونتیاک و کامارو و نمیدونم مستنگ و اینا، هر چی از این جوانا با موتور از بغلت رد میشن، داداش حلالت باشه، داداش نوکرم، دیدی داداش آقا ببین رد نمیشیم دیگه. این وایستاده اینجا صف نونوایی. یه سری ویدیو هم باید ما بسازیم برای به خدا راجع به ماشین رو ولکن فرهنگ سازی رانندگی. به قرآن باید این ویدیو رو بسازیم. یعنی من در طول روز انقدر هرس میخورم، ماشین داره جلو میره، یهو تپ میکوبه رو ترمز، انگار با تیر زدنش. ماشین آتش نشانی بگیرینو، لطفاً بگیرینو. ماشین آتش نشانی اومدن اینجا، دارن اینجا آتیش خاموش میکنن. دوست عزیزمون ماشین رو گذاشته دوبله اینجا جلوی سطل زباله. اصلا مهم نیست که اینجا آتش نشانیه، سطل زباله است، آینش هم بسته، قفل فرمون هم زده رفته. اصلا باید یه سری ویدیو بسازیم در این خصوص، شاید اندکی مثمر ثمر واقع بشه. من هرس میخورم، اصلا نمیتونم خودمو کنترل کنم وقتی همچین چیزایی رو ببینم. پشت آمبولانس میندازن، انگار مثلا حالا 2 دقیقه زودتر رسید. یکی داره اون تو میمیره، یارو انداخته پشت آمبولانس 2 دقیقه زودتر برسه، داره جلوی ما میره، یهو تپ میکوبه رو ترمز، انگار با تیر زدنش یارو رو. بعد گوشیشو در میاره، شروع میکنه فکر کردن که الان چپ باید برم، راست باید برم، اونور اینور کجا باید برم. خب این دماغه 1975 توی ماشین داشتم توضیحات میدادم که میان این دماغ زیبا و فابریک و دوست داشتنی رو که البته بسیار در مبحث حالا جلوی ماشین خیلی فابریک کار شده و خیلی هم گرون قیمته، از راهنما تا جلو پنجره تا این فایبر تا این آرمای اورجینال تا این لاستیکای سپر و چراغا و کاسه چراغا بسیار گرون قیمته. حالا می اومدن چیکار میکردن؟ همونی که تو ماشین توضیح دادم، میان دماغ چراغ گرد و در سالهای گذشته تغییر میدادن به 4 چراغ. 4 چراغ این ماشین خب درب موتور صافه، این خط رو نداره. می اومدن دماغ 4 چراغ 77 78 رو مینداختن روی این ماشین، این سپر جذاب این ماشین رو ازش جدا میکردن، مینداختن دور لامصب. بعد می اومدن روی اون دماغ 4 چراغه یه خط هم اینجوری ایجاد میکردن که با این خط دماغه یکی بشه. خب تو که داری جنایت میکنی، حداقل این در موتور استغفر، این در موتور هم عوض میکردی. یا می اومدن اینو میبریدن. در بعضی از این پونتیاکا خب این کاپوت یه تیکه بود، این دریچه کاربراتور رو نداشت، میبریدن اینو لحاظ میکردن، می اومدن اینجا گلگی رو میبریدن، این آبشوشا رو روش لحاظ میکردن. چون حالا اون اتاقی که من خودم داشتم 77 سپر ساده بود، درب موتور ساده بود و این آبشوشا و این دریچه کاربراتور رو نداشت. یا مثلا تغییراتی که می اومدن روش ایجاد میکردن، این خط کشیایی که می اومدن غیر فابریک روی بدنه مینداختن و رکاب اضافه میکردن. حالا این رینگای اورجینال این ماشین، رینگ کریگر هم خیلی به این ماشین میاد برای پونتیاک ترانزام و فرمولا و فایربرد، و رینگ کریگر هم براش خیلی جالبه. این آرمای فابریک این ماشین نشون میده که مالکش خیلی برای این ماشین زحمت کشیده. یا کیلومتر به مایلش رو فکر میکنم گرفتید، که حالا اینا برای من همیشه سوال بود چرا باید این ماشین 160 تا سرعت رو کیلومترش باشه با این موتور و با این حجم از کورسی بودن این ماشین، چرا باید
کیلومترش 160 باشه، یعنی 100 مایل. میایم ما در قسمت عقب این ماشین، من اصلا تاکید نمیخوام رو ماشین خاصی بکنم، اما این نمونه‌ای که داریم در تصویر میبینیم نه فروشیه، نه قراره پرزنتش کنیم، نه قراره بفروشیمش. همه چیش در فابریک ترین حالت ممکن انجام شده. این سپر 75 فابریک، این چراغای 75 فابریک هیچ تغییری در ارکان ماشین نداده و جز یکی از تمیزترین و بهترین و زیباترین و خوشگلترین پونتیاکاییه که دست نخورده مونده. در خصوص شیشه عقب که خدمتتون عرض کردم، از 75 به بالا این لبه رو پیدا میکنه. 75 به بالا این لبه رو داره. اگه خواستید از روی اتاقی، روی کامارو یا پونتیاک بفهمید مدلش زیر 75 74 32 یا به بالاست، 74 و 3 و 2 این شیشهش اینجا به پایین رو دیگه نداره. این شیشه میشه تخت. اونا دیگه 74 و 3 و 2 و این تا 79 و حالا 80 من نمیدونم داره یا نداره، ولی 79 و 80 این کنار این شیشه رو داره. این آنتندار بودن شیشه رو نمیدونم ویدیوشو گرفتی یا نه. واقعا من به جزئیات این ماشین دارم دقت میکنم، خیلی حیرت زده شدم و واقعا دست کسی که این ماشین رو جمع کرده درد نکنه. شیشه عقب فابریک گرمکندار، وای عجب ماشینیه این. اگر شرایطش رو داشتم حتما واسه خودم دوباره میخریدمش. این لبه های تمیزی که اومده رو گلگیر کار کرده. حالا اگر بتونیم قول نمیدم ولی اگه بتونیم یه برنامه میسازیم با امیر خرمی، آقای بابک ترنزم، دعوت میکنیم. ماشینای خوشگلی هم دارن، میاریم خودشون توضیحات بیشتر رو روی پونتیاکاشون بدن. ماشینای زیادی هم برای تولید محتوا دارن. من ازشون خواهش میکنم اگه ویدیو رو دیدن یه ارتباطی ما با هم بگیریم، بتونیم ماشیناشون رو داشته باشیم و از تخصص خودشون در ویدیوهامون استفاده بکنیم. از همینجا هم ازشون عذرخواهی میکنم که در حوزه‌ای که اندک تخصص دارم من ورود کردم و راجع به این ماشین توضیحات دادم. از آنم که شروع کرد به زدن و بریم نماهای عمومی ماشین رو بگیریم و ببینیم و لذت ببریم.